امشب در 24 دستیابی به 3 میلیون پرونده بعد از هک سرورهای قوه قضاییه ایران. انتشار مدارکی مبنی بر پرونده سازی علیه صدها سلبریتی غیر همسو با جمهوری اسلامی بر اساس اسناد منتشر شده، شورای امنیت کشور برنامه داشته بعد از مرگ مهسا امینی فضای مجازی رو ناامن کنه. دستور قوه قضاییه به سلبریتی ها برای پس دادن دستمزد تبلیغات برای کوروش کمپانی. مقامات انتظامی میگن مالک شرکت قاچاقی از کشور خارج شده. سیاست امنیتی برای مقابله با موج مهاجرت از ایران. پلیس برای جلوگیری از خروج افراد تحصیل کرده وارد عمل میشه. و گزارش تازه از همکاری نزدیک اسپیس اکس با نهادهای اطلاعاتی و نظامی آمریکا. قرارداد محرمانه شرکت ایلان ماسک با دولت به ارزش 1 میلیارد و 800 میلیون دلار. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. گروه هکری عدالت علی میگه با نفوذ در سامانه مدیریت پرونده‌های قضایی ده‌ها هزار سند محرمانه و خیلی محرمانه رو به دست آورده که نشون میده جمهوری اسلامی از زمستان 4 سال پیش با تشکیل یک کارگروه در تلاش برای مدیریت چهره‌های مشهور بوده. بر اساس این اسناد نمایندگانی از وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی، صدا و سیما، وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه در این کارگروه شرکت داشتند. بخش دیگری از اسناد درباره فشار اطلاعات سپاه در زمان دولت روحانی بر رسانه‌های داخلی از جمله ایرنا و ایسناس. در این سند آمده که این سازمان در ابتدای اعتراضات 1401 با 66 روزنامه‌نگار برخورد قضایی کرده. همینطور این کارگروه برای برخورد امنیتی با چهره‌های مشهور به روش‌هایی مثل اعمال محدودیت‌های حرفه‌ای و محرومیت از حضور در طرح‌های سینمایی متوسل شده. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن، و همکارم شاهد علوی از واشنگتن با ما هستند. با همکارم شاهد شروع می‌کنم. چه نکاتی در این پرونده ها برات جلب توجه کرد؟ فرداد قابل توجه هست. البته می‌دونیم که طبیعتاً فقط بخشش منتشر شده، هرچند ظاهراً وبسایتی که برای این 3 میلیون پرونده هست به شکل موضوعی درست شده، اعلام شده دقایق پیش. در همون بخشی که منتشر شده، من اگر بخوام دسته‌بندی بکنم به مواردی یادداشت کردم جالب هست. یکیش خب همین داستان پرونده سازی برای روزنامه‌نگاران هست. این پرونده سازی هم بر این اساس نبوده که مثلا فلان روزنامه‌نگار رفته در خیابان مثلا علیه خامنه‌ای شعار میده. اینکه در فضای مجازی در واقع توییت هاشون چی نوشتن، از جمله مثلا آقای یغما بخشامی رو مثلا من دقت کردم خوندم، توییت هایی که ایشون در مورد خبرهای داخلی با همون استانداردهای داخل ایران نوشته مبنای پرونده سازی براش شده. یعنی اینکه فضای مجازی براشون مهمه، ازش میترسن و تلاش میکنن در واقع با فشار آوردن، با پرونده سازی کسایی رو که ممکنه اطلاع رسانی بکنن و مخاطب داشته باشن ساکت بکنن. مسئله دوم پرونده‌های فساد رها شده است. مثلا 7 تپه مفصل توضیح داده که 7 تپه چی بوده، چی شده، کجا خلاف کردن، تخلف کردن، فساد کردن، اما عملا میدونیم که به حکم مؤثری منجر نشد. مسئله فیلتر شکن برام جالب بود. میگه فروشندگان غیر مجاز فیلتر شکن وی پی ان، یعنی کسانی هستن که از اون مجازن. این حکومت خودش فضای مجازی رو فیلتر کرده، میگه مردم نباید برن. در این حال به کسانی میگه شما بیایید راههای دولتنشو بفروشید و شما مجازید و بقیه غیر مجازن. من سریع میگم که به ادامه بحث برسیم. مسئله ناامن کردن فضای مجازی اشاره میکنه که فضای مجازی باید ناامن بشه. یعنی حکومتی که وظیفه‌اش تامین امنیت رسما در توصیه‌هایی که میکنه و در این اسناد هست میگه که باید فضای مجازی رو ناامن بکنیم که از راهگذر ناامن کردن حتما بتونن سیاستشون رو پیش ببرن. مسئله فشار برای همکاری خانواده است. اشاره میکنه که در مورد خانواده ژینا مهسا امینی میگه که همکاری نمیکنه. چندین مقام در جلسه‌ای که بین مقامات بوده برای بررسی وضعیت گفتن که اگر پدر راضی بشه مصاحبه بکنه مثلا قابل کنترل میشه، اما میگن اونها کوتاه نمیان. حتی پزشکی رو که می‌خواستن از مصاحبه بگیرن اسم میاره، اسم پزشک رو میگه مقاومت کرده، در مصاحبه نیست. و اشاره‌ای که میکنه اینم جالبه به اعتصابات. میگه اعتصابات در خطرناکه، باید جلوش گرفت. میگه باید جلوش گرفته بشه، نمیگه خطرناکه، باید جلوش گرفته بشه. و میگه که در کردستان باید فعالان وارد بشیم برای اعتصاب. منتها دیدیم که اعتصاب اونجا موثر واقع شد. و اشاره میکنه در یکی از این مقامات میگه که کردستان در واقع فعالترین کانون صنفی معلمان رو داره و این براشون مسئله است. اینکه حکومت هر چقدر تلاش کرده در واقع نهادهای واسطه رو بین مردم و حکومت از بین بره، جامعه مدنی رو از بین بره، هنوز اونجا نهادهایی وجود دارن که دیدیم عملکردشون در دفاع از حقوق مردم نهایت منجر به این میشه که مسئله قتل ژینا مهسا امینی رسانه‌ای بشه. بعد اگه بخوام کوتاه و خلاصه بگم، اشاره به در واقع این که ادعا میکنن که
در دعوت به اعتصاب و اعتراض از خارج از کشور، نه حمایت از خارج کشور، اینکه دعوت بکنن که مردم برید فلان جا موثر نبودید. که مثلا در این حال میگه که این یه چیزی جالب دیگه هم هست من اشاره بکنم فرداد، مسئله توهم توطئه است. در یکی از این اسناد داره میگه پرونده‌های مهمی که اطلاعات سپاه و وزارت اطلاعات دستشون هست بهش اشاره میکنه. مثلا یکیش این هست که معاون علمی رئیس جمهور وقت با وزارت محیط زیست آلمان قرارداد بسته در مورد مسئله انرژی تجدیدپذیر. میگه این مسئله امنیتی اینا رو بازداشت کردیم، پرونده براش درست شده، فعلا به وثیقه آزادن، چون اینا اطلاعات نیروگاه ما رو به دشمن، به بیگانگان نمیگه، میگه بیگانگان دادن. یا مسئله پرونده آیریما به اصطلاح، یا مسئله اقامت کسانی که به حکومت بستن خارج از کشور. برای پسر محمد علی فروزش گفتن این چون اقامت بریتانیا گرفته میتونه موضوع جاسوسی باشه، احضار شده، باش برخورد میشه. یا مورد آخر اگه بخوام اشاره بکنم، یکی مسئله مستندسازان و عکاسان. 2 تا پرونده تشکیل شده برای افرادی داخل کشور دارن مستندسازی میکنن، محیط زیست، جای مختلف، حوزه‌های مختلف عکاسی میکنن. میگه اینها چون خارج از کشور یه گروهی تشکیل شده که از این افراد در واقع بهشون آموزش بدن، مثلا یه وبسایتی هست که چطور بهتر عکاسی کنیم، چطور بهتر مستند بسازیم، اینا بخش از شبکه دشمن برای ناامنی هستن، افراد احضار رو بازداشت کردن. و آخرش هم وزارت اطلاعات سپاه یک پرونده مفصل تشکیل داده برای کی؟ برای 3 تا از مدیران وزارت بهداشت که اینا در مرحله در واقع آزمایش‌های بالینی برای واکسن کرونا گفتن این واکسن آماده نیست، نتایج رو ارزیابی کردن. میگه اینها وزارت اطلاعات نه سپاه، اینم قابل توجه هست که میگه اینها کارشکنی کردن، اینها کار دشمن انجام میدن، میخوان ناامیدی درست بکنن در مورد فضای علمی داخلی. یعنی کارشناسی که میگه این واکسن آماده نیست بر اساس نتایج بالینیش، از نظر اینها میتونه یک دشمن بالقوه باشه. حالا نکات دیگه هم هست که من بعداً بهش برمیگردم. حتما آقای مهدوی آزاد، میزان تمرکزی که روی چهره‌های تاثیرگذار حالا سلبریتی ها و همینطور روزنامه‌نگاران داشتن هم جالبه، اینطور نیست؟ بله، سلام عرض ادب دارم. ببینید البته حدود 45 دقیقه پیش من تو کانال تلگرامیشون دیدم که گفتن اون سایت با 3 میلیون سند رو بالا آوردن. واقعا مجموعه عجیب و غریبی است. باید ببینیم که در کل کشور هست، چون چیزی که تو کانال تلگرامی هست عمدتاً مال تهران هست. میگه بخشی از این اطلاعات در واقع با مداقه و بررسی ریز به دست میاد و بخشش خیلی تکان دهنده است. من برای شما یه مثال میزنم. ببینید یه لیستی وجود داره مربوط به کسانی که بیش از 2 سال از بازداشتشون گذشته، تشکیل پرونده براشون گذشته و با این حال براشون محکومیت صادر نشده و هیچ اتفاقی نیفتاده. این لیست مال آذر ماه 1401، آذر 1401، برج 9401. تو شما لیست ردیف 19 و 20 2 بار اسم آقای علیرضا اکبری رو می‌بینید، اون چهره سیاسی اصولگرای بسیار تندی که ظاهرا مخالف FATF بود و به جرم جاسوسی ظاهرا برای بریتانیا اعدام شد، که در واقع میگه یکی از قراراش مال 12/8/1198، یکیش برای 14/7/1199. نکته کلیدی این هست، ببینید تا آذر 1401 هیچ حکمی صادر نشده، کمتر از 1 ماه بعد رو اعدام میکنن. یعنی به فرض به فردای این لیست هم حکم صادر شده باشه، اینو فرآیند تجدید نظر، یعنی به معنای واضح این بار دیگه شما میتونید ثابت بکنید که اساسا احکام این روش‌های سیاسی، حالا البته این دفعه دامن یک نیروی ظاهرا اصولگرا رو گرفته. بخش‌های دیگری از این پرونده هنوز یه گوشه‌هایش نیست، تصویر روشنی ساخته نمیشه. اما مجموعه رو شما نگاه بکنید 2 تا نکته می‌بینید. یک، ببینید علی خامنه ای خاطرتون هست حدود 1 سال پیش در همین ایام اومد راجع به سلبریتی ها در مورد چهره‌های معروف که در انقلاب مهسا موضع گرفته بودن علیه حکومت، اومد طوری حرف زد که آره اینا انگار یک اقلیت معدودی هستن و اغلب سلبریتی ها نمیدونم غرق در انقلابن، عاشق هستن و دوست دارن این چیزا. خب توی همین گزارشی که دوستان راجع بهش صحبت کردن، اون کارگروه مدیریت چهره‌ها که کارگروه امنیتی عجیب و غریبه به سبک شاید به سرویس اطلاعاتی روسیه استالین، اصلا خیلی ترسناکه. اون کارگروه میگه ما 165,000 مطلب مال سلبریتی ها در شبکه‌های اجتماعی رصد کردیم. اون میگه 109 تاش مثبت بوده در حکومت، بقیه‌اش یا خنثی بوده که اغلب اکثریتش خنثی است، یا انتقادی بوده یا منفی بوده در کلیت. یعنی علی خامنه ای این که میدونسته در بین 165,000 تا مطلب 109 تا دونش به نفع حکومته. ببین برای یه بخشش نشون میده حکومت میدونسته اوضاع چه خبره و دروغ داره میگه.
میگه. یا دغدغه‌هاشون شما نگاه کنید در مورد حجاب مثلا پرونده لیلی رشیدی رو شما میبینید، اون که عکس بی حجابش مال تیر ماه 1398 که اولین بار منتشر کرده و میبینید اساسا چه ترسناکه، حکومت میترسه از این چیزا، چه سازماندهی گسترده‌ای کرده برای مهار این چهره‌ها در شبکه‌های اجتماعی. یک علاوه بر اینکه میدونسته سازماندهی کرده، و مسئله بعدی ترس وحشتناک، یعنی اون دو تا رو من یکی میدونم، و حالا ترس عجیب و غریب حکومت به شکلی 3 تا دستگاه امنیتی وقت حکومت زیر مجموعه شورای امنیت کشور و همچنین شورای عالی امنیت ملی، ببینید یتشبث به کل حشیش، در و دیوار چنگ میزنن بلکه بتونن با توطئه، با برنامه، هر چیزی تصویر دیگه از ایران بندازن، بتونن ارائه بدن، یا بتونن در شبکه‌های اجتماعی معترضان رو خفه بکنن و مهار بکنن. ممنونم از هر دوی شما. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن، و همکارم شاهد علوی از همینجا در واشنگتن. وزارت صنعت گفته کوروش کمپانی مجوز فعالیتش رو از 2 اتحادیه صنفی در تهران دریافت کرده بود. این وزارتخانه این روزها مورد انتقادات شدیدی به دلیل اعطای نماد اعتماد الکترونیکی به این کمپانیه. تا به حال بیش از 1500 نفر از کوروش کمپانی به دلیل کلاهبرداری شکایت کردند. این شرکت برای جلب اعتماد مردم از چهره‌های مشهور برای تبلیغات استفاده کرده بود. شماری از مالباختگان از این چهره‌های مشهور هم به مراجع قضایی شکایت کردند. قوه قضاییه اعلام کرده چهره‌های مشهور باید پول تبلیغات کوروش کمپانی رو به دولت برگردونند. برخی تبلیغ کنندگان هم گفتند با دیدن مجوزهای متعدد این شرکت که از مراجع معتبر گرفته شده به کوروش کمپانی اعتماد کردند. انواع و اقسام مجوزها را از جاهای مختلف برات میفرستن. پروانه کسب از اتحادیه صنف فروشندگان دستگاه صوتی تصویری، پروانه کسب از دستگاه‌های مخابراتی ارتباطی و لوازم جانبی، و همینطور توش وجود داره. اساسنامه توش هستش، این نماد که نماد مثلا اعتبار الکترونیکی هست توش هستش، اساسنامه‌ای که نشون میده اینا شرکت تأسیس کردن داخلش هستش، مجوز تایید نامشون هست، یعنی هر چی بخواید داخل اینا هست. حالا سوال من اینه، اگه قرار این همه مجوز تو کشور ما به درد نخور باشه و مثلا من آخرش مؤاخذه بشم به خاطر این که مثلا این شرکت اشکال داشته و تو چرا رفتی تبلیغشو کردی، من باید به چی اکتفا بکنم؟ فروغ کنانی، پژوهشگر و کنشگر اجتماعی از فرانکفورت با ماست. خانم کنانی، میدونم که بسیاری از مالباختگان بسیار کلافه هستن این روزها، ولی به نظر شما واقعا انگشت اتهام بیش از هر کس یا هر نهاد متوجه کدام باید باشه؟ خود کوروش کمپانی، کسانی که بهش مجوز دادن، نهادهایی که مسئول بودن، یا تبلیغ کننده ها؟ من فکر میکنم مهمترین انگشت اتهام به سمت یک مجموعه از تمام این افراد میره. در درجه اول ما نمیتونیم هرگز به اینکه در یک جامعه‌ای مثل جامعه ایران تحت لوای جمهوری اسلامی بلبشوی نظارتی وجود داره بیایم و به قولی جاستیفای کنیم یا حالا بیایم عادی سازی کنیم اینکه یک شرکتی یا افرادی اقدام به کلاهبرداری میکنن. به هر حال این یک مسئولیت اجتماعیه که از عهده هیچ کس خارج نمیشه به صرف اینکه نظارت وجود نداره. اما به صورت کلی در جوامعی که نظارتی وجود نداره یا عمده نظارت حکومت به جای اینکه در واقع پس از اینکه این مجوزهایی که اتفاقا آقای صمدپور الان در گزارش شما بهش اشاره کردن پخش شده، رنگ و وارنگ نمادهای اعتباری حالا چه آنلاین و چه غیر آنلاین در دیوار این شرکت دیده شده، تبلیغات گسترده صورت گرفته، بعد از دادن مجوز دیگه نظارتی صورت نگرفته، یا حتی میشه احتمال داد که بحث رانت و بحث بدبستان‌های پشت پرده‌ای در بین بوده. خب بخش دیگری از حکومت که نظارتش رو در مسائل دیگه از حجاب بگیری تا کنترل مردم تا که چطور سرکوب بهتری داشته باشن و در واقع معطوف کرده. طبیعتا نمیشه انتظار داشت که به قولی جامعه در یک ریل مناسب قرار بگیره. به هر حال تمام جوامع در تمام دنیا در طول تاریخ میدونستند و میدونیم هم هنوز که وجود یک نهاد نظارتی از اوجب واجب، یعنی شما قوه قضاییه رو به خاطر همین دارید، به خاطر که بتونه در واقع یک نهاد نظارتی باشه بر درست عمل کردن، بر اجرای عدالت و چنین مسائلی. به هر حال آنچه که مسلمه این بلبشو فارغ از اینکه چه کسی مجوز داده از یک کمبود نظارت شکار داره صحبت می‌کنه. یعنی من مطمئنم در این دستگاه نظارتی در تمام این نهادها، وزارت‌ها، سازمان‌ها و حتی مهمتر اتحادیه‌ها حتما کسی هست که متوجه باشه که عددی که کوروش کمپانی اعلام کرده به عنوان قیمت برای مثال محصولی که میخواد بفروشه با واقعیت هماهنگ نیست.
و اگر هست چرا خود شرکت‌های وارد کننده دیگه نمیتونن به این عدد برسن؟ بنابراین اون چیزی که به نظر میاد اینه که یک در دست قرار گرفتنی بین این شرکت و این نهادها یا حداقل بین اتحادیه‌ها یا حتی به نوعی چشم بستن برای واقعیتی که در پس این کلاهبرداری وجود داشته صورت گرفته. چون ببینید این متد کلاهبرداری یک متد واقعا جدیدی نبوده. همون کلاهبرداری معروف به پانزی هستش که خب سال‌هاست داره انجام میشه و یک حکومتی مثل جمهوری اسلامی که اینقدر ادعای در واقع نظارتی داره به خصوص در مورد مسائل امنیتی و مالی و انواع و اقسام سلطان‌ها رو میگیرن رو اعدام میکنن، از سلطان سکه بگیرید تا سلطان‌های دیگه که از این اسامی هم روشون میذارن. خب طبیعتاً بایستی درک می‌کردیم. ولی خانم کنعانی کارآمدترین نظام‌های قضایی دنیا از جمله ایالات متحده آمریکا هم در بسیاری از موارد نمیتونن ببینن این کلاهبرداری‌های به قول شما پانزی اسکیم رو. شاید یکی از بزرگتریناش در همین کشور بود آقای میداف اگر یادتون باشه نزدیک 70 میلیارد دلار کلاهبرداری کرده بود. مقصودم این هستش که چطور نهادهای نظارتی میتونن فعالانه متوجه بشن که یک تجارتی پانزی اسکیم هست یا نه. ببینید در مورد این قضیه بین اقتصاد امریکا و اقتصاد ایران میدونید که تفاوت بسیار بزرگی وجود داره. اقتصاد ایران طبعا یک اقتصاد دولتی نظارتی هست و آره، ولی کلاهبرداری در همه جا از شما از غنا تا ایالات متحده کلاهبرداری این چنینی میبینید. خب به هر حال باز هم ببینید در مثال غنا هم که میزنید، غنا هم دستگاه‌های نظارتیش معروف هستن اتفاقا در دنیا و انواع و اقسام کلاهبرداری‌ها قربانی‌هاش رو در تمام دنیا از این کشور می‌گیرن. دستگاه‌های نظارتی وظیفه‌شون همینه، اینکه در تمام دنیا قطع هم صورت می‌گیره. این جاستیفای نمی‌کنه، عادی‌سازی نمی‌کنه بحث قطع رو و نمی‌تونیم بگیم که حالا چون در آمریکا هم همین 3 روز پیش دوباره تیراندازی شده بود بنابراین ما هیچ مشکلی با این قضیه نداریم. بحثی که من میخوام بهش بپردازم اینه که جمهوری اسلامی به خصوص خیلی ادعا میکنه در این زمینه جناب قاضی و این اون مسئله هست که من میخوام بهش تاکید کنم. خیلی ادعای نظارتی داره. شما ببینید در مسائل خصوصی اینا چطور وارد میشن. دوربین‌های نظارتی برای مثلا پوشش مردم داریم تا امنیتی ترین مسائل رو اینا مدعی هستن که پوشش میدن. به خصوص در مورد بحث اقتصاد عرض کردم به همین بحثی که اینا بازاری درست کردن که توش سلطان‌ها ظهور میکنن و بعد اینها رو خودشون میگیرن. هنوز هم پرونده‌های عجیب و غریب کلاهبرداری در ایران در تاریخ ایران هم حتی واقعا میتونم بگم کم سابقه بوده، چیزایی که در این سال‌ها اتفاق افتاده. اسنادش هم مدام منتشر میشه. چیزی که به نظر من بایستی در اینجا بهش توجه کنیم با توجه به اهم گزارشی که شما دادید اینه که جمهوری اسلامی میاد سلبریتی رو که اتفاقا به همین نهاد نظارتی و به اون نهادی که دهنده این گواهی ها هست، این نظارت ها هست در واقع اعتماد کرده و آماده تبلیغ کرده متهم میکنه. بهش میگه تو باید پول رو پس بدی. من میخوام بدونم آیا یک نهادی هم نظارت میکنه بر اتحادیه هایی که میان چنین مجوزی میدن و هرگز چک نمیکنن که چه اتفاقی داره میفته؟ مگه میشه بیلان مالی شما از یه شرکت نخواهید؟ در گزارش سالانه‌اش این شرکت چی رد میکرده؟ از چه زمانی به بعد مشکلات مالی مشخص شده؟ و از همه مهمتر این فرد که به قولی هم سرباز فراری بوده چطور تونسته اصلا وارد پروسه ثبت شرکت بشه؟ یک چیز کاملا محال و مشکل سازه برای کسایی که نمیخوان به سربازی اجباری برن، ولی در مورد این آدم صورت گرفت. یعنی من میخوام بگم زوایای پنهان در این پرونده خیلی خیلی بیشتر از اونه که بشه باور کرد ادعای جمهوری اسلامی رو مبنی بر اینکه این یک کلاهبرداری بوده که با تمام نظارت‌های سالمی که احیانا جمهوری اسلامی داشته به صورت مهمان همچنان صورت گرفته. ممنونم از شما. فروغ کنعانی، پژوهشگر و کنشگر اجتماعی از فرانکفورت. نرگس محمدی برنده جایزه صلح نوبل در یادداشتی از زندان اوین از هنرمندان، نهادهای حقوق بشری و سیاستمداران خواسته که مردم ایران و زنان خاورمیانه به ویژه زنان ایران و افغانستان رو تنها نذارن و موضوع اعدام و آپارتاید جنسیتی رو در مرکز افکار عمومی جهان قرار بدن. نرگس محمدی گفته اخیراً در نامه‌ای که به دبیرکل سازمان ملل نوشته از این سازمان خواسته که با جرم‌انگاری آپارتاید جنسیتی زنان افغانستان و ایران رو از زیستن در چنبره حاکمیت‌های استبدادی و زن ستیز نجات بده. او گفته رنج ویرانگر میلیون‌ها زن تحت حاکمیت جمهوری اسلامی و طالبان تا ابد بر وجدان بشریت چرکین و متعفن باقی میمونه و جهان نباید در برابر این رنج سکوت کنه. مهدی گلرو فعال سیاسی از مالمو با ماست. خانم گلرو، این اولین نامه این چنینی نیستش که خانم محمدی داره منتشر میکنه. چقدر به نظرتون روی زمین واقعا این پیام ها میتونه تاثیرگذار باشه؟
این پیام ها همونطور که شما اشاره کردید بارها و بارها توسط افراد مختلف من جمله نرگس محمدی که امروز دیگه یک چهره بین المللی هستش داده شده. اما اهمیتی که در این نامه می‌بینیم، یعنی به چشم من اومد نسبت به بقیه مواقع، اینه که خانم محمدی متوجه جایگاه بین المللی خودشون شدن و به خاطر همینه که دیگه فقط در مورد مسئله زنان در ایران موضع‌گیری نمی‌کنن. بارها در متن نامه تاکید میشه که زنان ایران و افغانستان و زنان تحت سلطه حکومت‌های دینی و به طور مشخص به زنان خاورمیانه توجه میشه و به نظر من این خیلی مهمه. در کنارش به رسمیت شناختن آپارتاید جنسیتی و اینکه اشاره میکنه من نه به عنوان یک فعال حقوق بشر که دارم دیتا جمع میکنم و در مورد جمع‌آوری داده با شما حرف میزنم، بلکه به عنوان یک زنی که توی همین چارچوب با شکاف‌های جنسیتی و با آپارتاید جنسیتی زندگی کردن دارم به شما میگم که ما داریم رنج میبریم از یک آپارتاید جنسیتی. و نکته دیگه‌ای که به نظر من توی این نامه اهمیت داشت ارتباطش با بحث اعدام بود، یعنی اینکه صلح بدون اینکه برابری جنسیتی وجود داشته باشه و بدون اینکه اعدام در این کشورها از بین بره امکان پذیر نیستش. بعد از این خب توی در واقع شبکه توییتر یا در واقع ایکس دیدیم که موضع‌گیری‌هایی توسط چهره‌های بین‌المللی صورت گرفت که واکنشی بود نسبت به اینکه بخوان آپارتاید جنسیتی رو در ایران به رسمیت بشناسن. من فکر می‌کنم که این میتونه یک شروعی باشه واسه اینکه در ادامه تلاش‌هایی که در طی سال‌های گذشته به ویژه بعد از جنبش زن زندگی آزادی صورت گرفت در مورد به رسمیت شناخته شدن آپارتاید جنسیتی تحت لوای حکومت‌های دینی، این هم یک بخشی از همون پروژه باشه و بتونیم به این سمت بریم که جواب بین‌المللی این رو به رسمیت بشناسه. ممنونم از شما. مهدی گلرو، فعال سیاسی از مالمو. بنیاد ملی نخبگان با همکاری پلیس قراره برای جلوگیری از مهاجرت نخبگان با دفاتر مهاجرتی برخورد کنه. قائم مقام این بنیاد میگه عده‌ای در زمینه مهاجرت کاسبی را انداختن و با هزینه کمتر از هزینه واقعی کار مهاجرتی انجام میدن. به گفته سلمان سید افقهی سید افقهی، چون این دفترهای مهاجرتی با هزینه‌های پایینتر از هزینه‌های واقعی کار میکنن مشخصاً از یک سیستم تامین مالی میشن. اون میگه قرار پلیس گذرنامه در بنیاد ملی نخبگان نماینده داشته باشه تا اطلاعات مربوط به ورود و خروج افراد مد نظر از جمله نخبگان رو به صورت آنلاین و کمتر از 1 ساعت در اختیار این سازمان قرار بده. درباره خبر کنترل مهاجرت نخبگان از ایران، عده‌ای از شهروندان نظراتشون رو برای ایران اینترنشنال فرستادن. اگر نخبه تأمین و حمایت بشه عمران از اون مملکت خارج بشه. چطور بچه‌های سران مملکت که علنی هم ادعا کردن ژن آنها ژن برتر هستند در صورتی که هیچی نیستند اونها میتونن مهاجرت کنند؟ بالفرض مثال پسر قالیباف، یه مثال نخبه‌های کشور ایران که هوش آنها بالاتر از سران کشور هستند، چون در ایران آینده‌ای ندارند باید مهاجرت کنند و پلیس مهاجرت فقط می‌خواهد با این عمل باعث پس‌رفت آنها شود. فکر میکنن نخبگان مرغن، میخوان دست پاشونو ببندن که مثلا از مملکت فرار نکنن. آخه وقتی شرایط مهیا نیست، وقتی طرف نمیتونه اینجا کار بکنه، نخبه ها میرن، خب معلومه که پخمه ها میمونن سر کار و رأس کارو میگیرن. خب منظورشون مثل اون 2 جوان نخبه ایرانی هستن که امیرحسین یونسی اسمش چیه بنده خدا، تو زندان نگهشون میدارن، یا برای ما کار میکنی یا میری زندان، تمام عمرت تو زندان میگذره. حکومت پخم پرور و نخبه فراریده. این آخوندا هیچ کاری بلد نیستن غیر از دستور دادن و کار زوری. فکر میکنن همه کار رو میشه با زور انجام داد. دیگه مهاجرت نخبگان چجوری میشه با پلیس انجام داد، مگر اینکه همه رو ممنوع الخروج کنه که اونم عواقب خودشو داره. فقط برای تلکه کردن و پول زور گرفتن دارن این کار انجام میدن، وگرنه نه مردم نه نخبه ها براشون هیچ اهمیتی ندارن. فقط تنها کاری که اینا میتونن بکنن از مردم دزدی میکنن، دست تو جیبشون میکنن به هر طریق ممکن. مهرانگیز کار حقوقدان اینجا در استودیو با ماست. خانم کار، در تمام این 40 خورده سالی که حکومت جمهوری اسلامی در سر کار بود، با تمام مشکلات بالاخره
کم و بیش مردم میتونستن به اشکال مختلف از مرزهای مختلف خارج بشن، حالا با تمام سختی‌ها. حالا به نظر میاد که میخوان جلوی اون رو بگیرن. چقدر به نظرتون عملی هست و چقدر ممکنه ایران رو ببره به سمت کشورهای مثل ترکمنستان و کره شمالی؟ خب عملاً که اصلا اینا میخوان اون کارو بکنن. دیگه الان ما فهمیدیم که ارادهشون ما قبلا اینجوری نمیدیدیم. بالاخره یه آدمایی بودن تو این سیستم که هرچند که به این سیستم پایبندی داشتن، ولی آدم میفهمید که به این دیگه بعدی هم نمیخوان اون جامعه رو پیش ببرن. ولی در حال حاضر دیگه الان چند ساله که ما متوجه شدیم مشکلی ندارن با اینکه ایران تبدیل بشه به اون کشوری که شما ازش نام بردین. و واقعا الان این برخوردی که دارن میخوان بکنن، حالا حتی اگر که اجرایش هم نتونن بکنن، مصداق سرکوبه، مصداق اصلا یک جور اعدام کسیه که در یه جای احساس امنیت نمیکنه، در یه جای رفاه نداره، در یک جای کرامت انسانی نداره. اصلا فرض میگیریم که همه چیزم داره، دلش میخواد بره یک جای دیگه زندگی بکنه. خب حالا اگه بگیم اعلامیه جهانی حقوق بشر که اینا اصلا هیچی قبول ندارن، مواد 12 13 14 که دولت ایران صحه گذاشته، هیچ وقتم این آقایون نگفتن که ما این متونو که دولت ایران صحه گذاشته یا امضا کرده قبول نداریم و ازش میان بیرون، برای اینکه بهره ببرن از فواید سازمان ملل متحد. خب اگه بخوان بر پایه اون یک کمی کار بکنن که هیچ اجازه‌ای نمیده به هیچ حکومتی که یک چنین محدودیت‌هایی به وجود بیاره. آدمیزاد کاملا آزاده برای اینکه بدنش و تنش رو حرکت بده به سمت هر جایی که دوست داره، اما از اینکه در کشورش باشه یا در خارج از کشورش باشه، اگر در خطر هم باشه که پناهندگی رو میتونه ازش استفاده کنه. در حال این سرکوب یه سرکوب جدیدیه که این آقایون نشستن فکر کردن و من نمیدونم چجوری میخوان ازش پول سازی کنن. ولی من یعنی عملیاتی هم نگاه کنیم چقدر شدنی است، مگر که مرزها رو به طور واقعی بخوام ببندن نمیتونن جلوی کسی رو مثلا بخواد بره ترکیه بگیرن که نه شدنی که نیست، ولی یک راهی پیدا کردن برای یک جور دزدی جدید. یعنی اینا مرتباً راه پیدا میکنن برای اینکه اخاذی کنن و این اخاذی رو بهش یه شکل برای خودشون، بین خودشون، نه برای ما، بین خودشون شکل مشروعیت بهش بدن. و بعدم خیلی جالبه اینایی که ادعا میکنن که حکومتشون اسلامیه، خب اصلا هجرت مبنای اسلامه و خب پیغمبر برای چی از مکه فرار کرده رفته مدینه؟ برای اینکه یه آدمایی مثل اینا پدرشو داشتن در میآوردن، رفته مدینه و اون شده اصلا مبنای تاریخ اسلام. معلوم نیست اینا به چی پابند هستن. اگر که مثلا خانم مریم میرزایی از کشور نمی اومد بیرون، ما الان میتونستیم بهش افتخار بکنیم یا دیگران. اینا کدومشون چه بدی کردن اینایی که اومدن بیرون و همشون دارای یک موقعیت در مقام دانشمندن، در مقام دانشمندان ناسا هستن؟ آخه اینا چه صدمه‌ای به ایران زدن؟ اتفاقا همشون ایران دوستن. خب البته میدونن در ایران لابراتوارایی که لازم دارن وجود نداره. اگر در علوم نظری اینا نخبه باشن که سانسور و نبود آزادی بیان اصلا جایی نمیذاره. خب الان 5000 پزشک در ایران فارغ التحصیل بیکار داریم. همش میگردن که از تاکسی های اسلام استفاده کنن که الان مواجه شدن با اینکه بعضیاشون چون در جنبش مهسا یک شرکتی داشتن حتی راهشون نمیدن که راننده تاکسی بشن. من نمیدونم، واقعا نمیتونیم بفهمیم که منظور این حکومت از این همه مشقتی که برای مردم به وجود میاره چیه و یا چرا فکر میکنه که اینطوری میتونه جاودانه باشه. ممنونم از شما. مهرانگیز کار حقوقدان اینجا در استودیو.
به گزارش تلویزیون دولتی اسرائیل، ارتش این کشور تجهیزات فناوری مربوط به ایران رو در مقر آنروا کشف کرده. بنابراین گزارش ارتش و سازمان‌های اطلاعاتی اسرائیل در حال بررسی این تجهیزاتن که ظاهراً منشأ اونها چینه. ارتش اسرائیل در جریان حمله یک هفته پیشش به مقر آنروا یا آنرا در شهر غزه، مرکز داده‌پردازی حماس رو زیر این ساختمان پیدا کرده که پر از سرورها و کابل‌های برق بوده. یافته‌های جدید نشون میده این تجهیزات شبه نظامیان حماس رو به ایران وصل می‌کنه. در حمله اخیر ارتش اسرائیل به مقر این نهاد، تونل‌های مربوط به حماس هم کشف شده بود. پیشتر وزیر خارجه اسرائیل هم خواستار استعفای فوری رئیس آنروا شده بود. There is no place for UNRWA in Gaza. جایی برای آنروا در غزه وجود نداره. آنروا بخشی از راه حل نیست، بلکه خودش یه مشکله. این نهاد به عنوان بازوی سازمان تروریستی حماس عمل میکنه. 12 کارمند این سازمان در قتل عام 7 اکتبر و رو بودن اسرائیلی‌ها دست داشتن. مقر آنروا در غزه بخشی از سازمان تروریستی حماس از جمله تونل‌های تروریستی بود. ما شواهد زیادی از دخالت آنروا در فعالیت‌های تروریستی داریم که برای جهان افشا می‌کنیم. از سازمان ملل طرفداری نکنید. این پرونده رو پنهان نکنید. من پرونده آنروا رو دارم که برای اثبات جنایتش آماده کردیم. سازمان‌های بین‌المللی دیگه هم هستن که میتونن جایگزین آنروا در غزه باشن. من از فیلیپ لازارنی رئیس آنروا میخوام که فوراً استعفا بده. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای سبتی، اول نشانه‌هایی از اینکه بعضی از اعضای آنروا در حمله 7 اکتبر نقش داشتن منتشر شده بود. حالا اطلاعاتی اونطوری که ارتش اسرائیل میگه به دست آمده که نشون میده تجهیزاتی از ایران اونجا بوده. چقدر نگران کننده است برای اسرائیل که یک نهاد سازمان ملل در نزدیکی این کشور اینقدر نزدیک با دشمنان اسرائیل در ارتباط بوده؟ با سلام به شما و بینندگان. ببینید، این مسئله اونرا از سالهای قبل هم برای اسرائیل مشهود بود، ولی خب تا وقتی که با حماس یک جوری به سوز و بساز انجام میشد و آقای سبتی، کیفیت صداتون خیلی بده. نمیدونم از هدفونتون دارید استفاده میکنید یا چه دلیلی داره. اگه کاری میتونید بکنید که کیفیت صداتون بهتر بشه ممنون میشم. الان بهتره؟ نسبتاً بله. اوکی. من دوباره میگم، این مسئله که اونرا داشت از اول مشهود بود. برای چند سال اسرائیل میدونست که اینها در واقع افراد محلی شد و مسئله افراد محلی اونرا هست. کسانی که از غزه در اونجا کار میکنن و خدمت میکنن. به نظر میاد که اونها یک لویالتی و یک تعلقی هم به حماس داشتن و هم به سازمان ملل داشتن. با اینکه وقتی آدم در یک سازمان بین‌المللی کار میکنه باید به اون سازمان تعلق داشته باشه و برای همین اونها در طول سالها با حماس همکاری میکردن و مثلا قاچاق میکردن یا اسلحه یا چیزهای دیگر رو به غزه میآوردن، ولی اسرائیل چشم‌پوشی میکرد تا وقتی که این فاجعه 7 اکتبر به وجود اومد و وقتی که معلوم که رژیم اسلامی هم دخالت داره. صدا هنوز نمیاد؟ کیفیتش یکم بد هست، ولی امیدوارم تا پایان این پاسخ حداقل بتونیم با شما در ارتباط باشیم. وقتی که معلوم میشه که این رژیم جمهوری اسلامی تا چه حد با اینها همکاری داشته و تجهیزات فرستاده، به نظر میاد که اونها به خاطر اینکه اون افراد اونرا به مصر و جاهای دیگه رفت و آمد آزادتر داشتن، میتونستن این تجهیزات رو داخل غزه بکنن و به خاطر همین رژیم جمهوری اسلامی از اونها استفاده کرده، از نماینده حماس در خود ایران استفاده کرده و تونسته این تجهیزات رو وارد غزه بکنه. ممنونم از شما. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو. ناشر نیویورک تایمز روز دوشنبه گفته کاخ سفید از نحوه پوشش اخبار مربوط به درصد محبوبیت جو بایدن و کاهش توان ذهنی رئیس جمهوری آمریکا توسط این نشریه به شدت ناراضیه. جی زالسبرگر، ناشر نیویورک تایمز، در جریان مصاحبه‌ای با دانشکده خبرنگاری رویترز گفته آقای بایدن کهنسال‌ترین و یکی از نامحبوب‌ترین رؤسای جمهوری تاریخ آمریکاست. آقای زالسبرگر قول داده که علیرغم نارضایتی کاخ سفید از پوشش اخبار مربوط به سلامت و محبوبیت رئیس جمهوری، نیویورک تایمز به پوشش اخبار کاخ سفید به طور بی‌طرفانه و موشکافانه ادامه خواهد داد. بریم به کنگره آمریکا همراه بشیم با
آرش علایی. آرش، در حال این داستان تبدیل به تیتر مطبوعات شده که بسیاری از مطبوعات میانه رو هم بعد از گزارش بازپرس ویژه در مورد توان ذهنی رئیس جمهوری آمریکا هر روز کاخ سفید رو بیشتر در موضع تدافعی قرار میدن. به نظرم نمیاد که کاخ سفید سیاست موفقی داشته باشه در اینکه بخواهد دفاع بکند از آقای بایدن. دیدیم وزرای کابینه‌اش رو آقای بایدن فرستاد در برنامه‌های پربیننده روزهای یکشنبه، CBS، ABC، CNN، فاکس نیوز، شروع کردن یکی یکی دفاع کردن از رئیس جمهوری آمریکا. گفتن ایشون خیلی حواسش جمع هست، دقتش به جزئیات زیاد هست، توانایی تحلیل داده در لحظه رو داره. اما سوالی که بعضی از خبرنگاران میکنن، مخصوصا خبرنگارانی که هم سابقه خبری دارن و هم سابقه طنز، مثل جان استیوارت که الان برگشته است به دیلی شو بعد از مدت‌ها. آیا جان استیوارت در برنامه خودش دیشب پرسید آیا از اون لحظه های بسیار در واقع در لحظه‌ای که آقای بایدن داره مدیریت بالا نشان میدهد و حضور دارد از لحاظ ذهنی، کسی از اون لحظات فیلم گرفته است؟ آقای جان استیوارت گفت اگر اون فیلم پخش بشود خیلی کمک خواهد کرد با آقای جو بایدن، چون ما هر چیز میبینیم از رئیس جمهوری آمریکا نشان از زوال ذهنی رئیس جمهور دارد و این چیزی نیست که مطبوعات دست راستی بهش تا حالا نپرداخته باشند. نکته اصلی این است که الان مطبوعاتی که تا حالا خیلی هم با کاخ سفید راه می آمدن، از جمله نیویورک تایمز و آقای سالزبرگر که مدت‌ها مدافع کاخ سفید بودن، اونها هم دیگر صدایشون در اومده و میبینن نمیتوانند واقعا اون چیزی رو که کاخ سفید سعی میکنند پنهان کنن رو اونها بیش از این پنهان کنن. در همون جلسه کنفرانس مطبوعاتی که آقای بایدن آمد و سعی کرد دفاع بکنه در مقابل اون گزارشی که بازپرس ویژه در مورد ایشون نوشته است، در همون جلسه رئیس جمهوری مصر رو با رئیس جمهوری مکزیک اشتباه کرد، در حالی که 30 ثانیه قبلش گفته بود من توان ذهنی بسیار خوب است و حافظه بسیار قوی دارم. آقای عبدالفتاح سیسی رو اشتباه کرد با رئیس جمهوری مکزیک. و الان همین گزارشی که نیویورک تایمز نوشته است، مطبوعات دست راستی که بعضیاشون حتی اینا رو تیتر کردن، مثل نیویورک پست که رقیب خیلی سرسخت نیویورک تایمز هست، 150 سال از رقابت میکنن این دوتا نشریه با هم. در نیویورک کم سابقه دارد که رئیس نیویورک تایمز حرفی بزند نیویورک پست تبدیل به تیترش بکند. اینو مطبوعات دست راستی تبدیل به تیتر کردن و الان هم کاخ سفید فعلا سعی میکند رئیس جمهوری آمریکا را از نظرها پنهان کند. فردا در مواردی مثل امروز که آقای بایدن سفر میکرد به کالیفرنیا، حتی ایشون رو از جلوی وقتی از جلوی خبرنگاران هم رد میکنن، اونم موقعی که میخواد سوار هلیکوپتر مرین وان بشود. میگوین این مثل کنفرانس خبری است، هیچ اصلا قابلیتی خبرنگاران ندارن، در حالی که هلیکوپتر پرهاش داره حرکت میکنه، صدای بلند هلیکوپتر، رئیس جمهور رد میشود، 50 تا خبرنگار فریاد میکشن، سوالهای خودشون رو میپرسن. اونجا جای کنفرانس مطبوعاتی نیست که بخواهند آقای بایدن رو نشون بدن. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. دولت بایدن در حمایت از تراشه‌سازان آمریکایی در رقابت با چین یک کمک هزینه 1.5 میلیارد دلاری امضا کرده. این کمک‌ها بخشی از قانون 53 میلیارد دلاری برای احیای تولید داخلی نیمه هادی‌ها هستند، چیزی که از موضوعات مورد توجه بایدن در کارزارهای انتخابات ریاست جمهوری قبلی بوده. به گفته تحلیلگران، صنعت تراشه‌ها مثل صنایع انرژی ابعاد امنیت ملی در بسیاری از کشورها دارند، چرا که تقریباً در تمامی ابزارها از جمله تلفن، کامپیوتر، اتومبیل و حتی لوازم برقی آشپزخانه ازشون استفاده میشه. این در حالی که در سال 2022 شرکت تولید نیمه هادی ها در تایوان، سازنده پیشرفته ترین تراشه‌های جهان، اعلام کرد قصد داره 40 میلیارد دلار برای اولین مرکز اصلی تولید نیمه هادی هاش در آمریکا سرمایه گذاری کنه. اما بعد این شرکت با عقب انداختن پروژه تا سال 2025 گفت کارگران محلی در نصب بعضی تجهیزات پیچیده تخصص لازم رو ندارن، ولی ماه گذشته این شرکت گفت کارخانه دوم به خاطر عدم اطمینان در مورد انتخاب نوع فناوری و بودجه فدرال شاید تا سال 2027 یا 28 تراشه تولید نکنه. الکساندر یویی، سفیر غیررسمی تایوان در آمریکا، میگه چین به دنبال فریب دادن و دزدیدن فناوری تایوان در تولید تراشه است، اما با وجود سرمایه‌گذاری مبالغ هنگفت هنوز موفق به این کار نشده.
چین سالها تلاش کرده است تا به قابلیت صنایع تایوان در تولید نیمه حاده‌ها دسترسی پیدا کند. آنها مدیران و مهندسان زیادی را برای این کار استخدام کردند اما موفق نبودند. تایوان 62% از کل نیمه حاده‌های جهان و 92% از تراشه‌های نیمه حاده‌ای خوب یا پیشرفته در جهان را تولید می‌کند. چین چند سال پیش در سازمان تجارت جهانی پذیرفته شد. آمریکا و دیگر کشورهای غربی فکر می‌کردند که با پذیرش چین در این سازمان، این کشور قوانین تجارت جهانی را رعایت می‌کند. اما ما اشتباه کردیم. چین بر اساس قوانین تجارت نمی‌کند. آنها تقلب می‌کنند و تکنولوژی را می‌دوزند. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ماست. آقای ناظمی، متوجه نگرانی به خصوص دولت ایالات متحده آمریکا هستم در مورد اینکه بخش بزرگی از تراشه‌های کامپیوتری از تایوان به سراسر دنیا میان، مخصوصا به کمپانی‌های بزرگی مثل انویدیا و اپل. ولی با این کمک‌های دولتی واقعا چقدر آمریکا میتونه امیدوار باشه که این صنعت بتونه در خود آمریکا هم پا بگیره؟ خب یه مسئله است، برمیگرده سر نوع بازار کار، همون تفاوتی که در واقع در اصل باعث شد که کشوری مثل تایوان پیش بیفته. همونطور که توی مصاحبه پخش شده، چیزی بیشتر از 60% کل نیمه رسانه‌ها و از جمله تراشه‌ها و تقریبا همه نزدیک بیش از 93% از تراشه‌های پیشرفته که یادمون باشه این تراشه‌های پیشرفته رو که صحبت می‌کنیم امروز در جایی هستیم که نسل بعدی تراشه‌هایی که بخواد بر مبنای محاسبات هوش مصنوعی باشه یکی از بازارهای داغ هستش، توسط تایوان داره تولید میشه و دلیل موفقیتش هم نوع در واقع بهینه‌سازی سیستمی هست که بقیه نمی‌تونه. شما اگر نگاه بکنید سال 1990 ایالات متحده حدود 30 خرده‌ای درصد، نزدیک 40% تولید تراشه‌های دنیا رو در اختیار داشت. الان این عدد به 12% رسیده و غیر از تایوان، کره جنوبی، ژاپن و چین هستند که به همراه ایالات متحده تولید کننده هستند. چند تا نگرانی به نظر میرسه هم برای ایالات متحده مطرح هستش، هم برای بقیه کشورهای اروپایی و کلا نهادهای فناوری غیر چینی و اون این هستش که به خصوص با مناقشه‌ای که مناقشه‌ای که چین و تایوان داره و این نگرانی از این که علاوه بر جاسوسی صنعتی از لحاظ سیاسی و نظامی این تحت فشار قرار بگیره و اون داستان در واقع مالکیت رو چین بار دیگه مطرح بکنه، با توجه به نقش روزافزونی که اینها پیدا میکنن به خصوص در حوزه‌های هوش مصنوعی و به خصوص با توانایی اصطلاحاً جمع‌آوری داده‌ها، اون موقع بحثش هم شنود، هم دستکاری و هم خرابکاری میتونه بحث جدی باشه. متاسفانه باید بگیم که ما به دورانی رسیدیم که بحث فناوری پیشرفته به یکی از حوزه‌های در واقع برخورد و در واقع جبهه‌های جنگ بدل شده. در یک دنیای ایدئال ما خیلی نگران نبودیم، مهم نبود کجا تراشه‌ها تولید می‌کنن چون همه دارن استفاده می‌کنن. اما الان زمانی که کوچکترین اختلاف سیاسی سعی می‌کنه راه خودش رو به تکنولوژی پیدا کنه، به حوزه فضا پیدا کنه، نگرانی کاملا معنی داره. اما سوال شما آیا این 1.5 میلیارد دلار کمک می‌کنه؟ بعید به نظر میرسه که به تنهایی بتونه که یک تغییر جدی در این تعادلی که فعلا در بازار جهانی وجود داره ایجاد بکنه، مگر اینکه به نوعی ایالات متحده هم اون زیرساخت‌هایی رو که این مدت از دست داده، حالا هم از مبنای قوانین کارش هم بر مبنای بخشی از بها دادن شاید بیش از اندازه به شرکت‌های فناوری که اونها برای هزینه کمتر، برای سود بیشتر بخش بزرگی از تولیدات سخت افزار خودشون از جمله چیپ‌ها رو واگذار کردن به کشورهای دیگه. تا زمانی که این قضیه حل نشه بعیده که کمک‌های این گونه که خب یه مقدارم می‌دونید دیگه بر مبنای زمان تصویب قانون و اجراش شبیه هست به اینکه نزدیک انتخابات دوباره بخشی از بازگردوندن نیروی کار و نیروی فناوری به ایالات متحده هم مطرح میشه. بنابراین در این مقیاس کوچیک شاید اثر نداشته باشه، اما جایی که میتونه تاثیر فوق‌العاده جدی داشته باشه سرمایه‌گذاری روی نسل آینده چیپ‌ها و از اون مهمتر مواد هست، موادی که میتونن نسل بعدی نیمه رسانه‌ها رو بسازن، نیمه رسانه‌هایی که نزدیکتر به دمای محیط کار میکنن و میشه از اونها برای نسل بعدی تراشه‌ها، چه در تراشه‌های هوش مصنوعی و چه در یک قدم دورتر تراشه‌هایی که مربوط به پردازنده‌های کوانتومی هست استفاده کرد. آقای ناظمی، همونطور که شما داشتید حرف می‌زدید تصاویری از داخل و بیرون شرکت TSMC تایوان داشتیم پخش می‌کردیم که درست شاید خیلی شناخته شده نباشه ولی در واقع مهمترین تولید کننده نیمه رسانه‌ها هست، پردازنده‌ها هست در جهان، به خصوص برای پردازنده‌های GPU انویدیا. چطور هستش که ایالات متحده، کشورهای غربی تا این اندازه خودشون رو تا در این سال 2024 وابسته کردن به یک شرکت، اونم در یک قلمرو که بسیار شکننده است و مثلا اگر واقعا چین بخواد به تایوان حمله بکنه ناگهان میتونه تمام نظم
جهانی رو تا جایی که مربوط به نیمه رسانه ها میشه مختل بکنه. دقیقاً این اصلا مواردی که ما خیلی خبر نداریم، یک نام بزرگ نمیشه مثل اپل، مثل گوگل، ولی در واقع تو زندگی همه ما هست. شما کافیه که تو ابزار دور و برتون نگاه کنید، غیر ممکنه رد این شرکت رو پیدا نکنین. و در واقع تو تایوان هم تقریبا تمام تولیدات نیمه رسانه ها مربوط به همین تک شرکت هستش. نوعی سیستم بهینه‌سازی خط تولید رو انجام دادن با نیروی کار ارزون و در واقع مدیریت صنعتی کردن و ارزون کردن فرآیند تولید و به محض که این فرآیند رو شروع کردن، به نوعی میشه گفت هوشمندی دولت تایوان بودش که تمام تولیدات شرکت‌های بزرگ رو گرفت و با هزینه فوق‌العاده کمتری از رقبای آمریکایی، رقبای چینی حتی این رو تولید کرد و به نوعی اونها رو وابسته خودش کرد و تبدیل شد به یه مونوپولی بزرگ توی این قضیه، به طوری که الان خود شرکت‌هایی که در واقع فناوری اول رو وارد تایوان کردن و در واقع کمک کردن که این پروسه شکل بگیره، الان شاید خیلی دیگه سر در نیاره که اینها دارن چگونه این کارو انجام میدن. که همونطور که شما هم تو گزارش اول گفتین، در واقع ایالات متحده برای که کارخونه دوم رو در واقع بسازه داره کمک میگیره از فرآیند ایجاد شده و بومی شده به نوعی درون تایوان. این واقعا همون داستانی هست که ما میگیم که در واقع تمام تخم مرغ‌ها رو روی یک سبد گذاشتیم و اون هم یک سبدی که فوق‌العاده لرزانه با توجه به تنش‌های اخیر. یعنی اگر صرفاً تنش بین چین و تایوان بود، قابل مهار بودش، اما الان ما تنشی رو داریم که بازیگران دیگه از جمله بین ایالات متحده، کانادا و کشورهای اروپایی با چین درگیری وجود داره. شما همین امروز می‌بینید که اتحادیه اروپا برای مثال اپلیکیشن تیک تاک به هر حال وابسته به چین هست رو داره سعی می‌کنه ازش تحقیق و تفحص بکنه. این نگرانی وجود داره که حتی خود این مسئله باعث بشه که یک فشار مضاعف رو تایوان بیادش و میگم به خصوص با توجه به آنچه که در نسل آینده تلاش ما باش سر و کار هستیم، این خیلی نقطه ضعفیه. اگر بخوای یه مثال در واقع خارج از حوزه فناوری بزنیم، شاید هیچ کس فکر نمی‌کرد که یک گروه اندک در دریا در منطقه مثلا حوثی‌ها که الان دارن کار میکنن اینقدر بتونه تاثیر بذاره رو بازار جهانی. شما تصور کنید که چیزی مثل دماغه امید نیک وجود نداشته، کشتی‌ها به جای کانال سوئز از اونجا بخوان دور بزنن، چه اتفاقی میافتاد؟ الان وضعیتی که TSMC داره در واقع همین هستش. انگار به نوعی مونوپولی 70% تا بیش از 90% تراشه‌های پیشرفته رو داره و این جای نگران کننده‌ایه، چون کوچکترین آسیبی ممکنه که در واقع بازار جهانی و به خصوص بازار غرب رو تحت پوشش قرار بده. سپاسگزارم از شما. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا. وال استریت ژورنال میگه شرکت اسپیس ایکس متعلق به ایلان ماسک همکاریش رو با سازمان‌های اطلاعاتی و نظامی آمریکا عمیق کرده و 3 سال پیش یک قرارداد محرمانه به ارزش 1 میلیارد و 800 میلیون دلار به امضا رسونده. بنا به این گزارش، اسپیس ایکس با دریافت 70 میلیون دلار برای خدمات ارتباطی به آرامی در حال گسترش برنامه استارشیلد که برای نیازهای مرتبط با امنیت ملی طراحی شده. وال استریت ژورنال میگه این نشون دهنده روابط نزدیک شرکت ایلان ماسک با نهادهای اطلاعاتی و نظامی آمریکا و دخالت روزافزون این شرکت در خدمات ارتباطی امن و نظارتیه. وال استریت ژورنال میگه اسپیس ایکس برای پروژه استارشیلد افرادی با مجوزهای بسیار محرمانه رو استخدام میکنه که نشون میده این شرکت با نهادهای دفاعی و اطلاعاتی همکاری نزدیک داره. در این گزارش آمده که همکاری دیرینه اسپیس ایکس با بخش دفاعی آمریکا پرتاب ماهواره‌های نظامی و محرمانه رو هم شامل میشه و این امر اون رو به یک بازیگر کلیدی در میانه رقابت‌های ژئوپلیتیکی آمریکا در فضا با چین و روسیه بدل کرده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. آقای ندیمی، شاید برای بعضی از بیننده‌های ما کم غریب باشه که یک شرکت خصوصی چنین همکاری نزدیکی با دولت آمریکا داره، ولی مسبوق به سابقه است. اینطور نیست خیلی از شرکت‌های دیگه مثل بوئینگ و لاکهید مارتین هم چنین توافق‌هایی با دولت آمریکا دارن؟ بله، شرکت مایکروسافت رو نباید فراموش کنیم که پروژه آزور مایکروسافت همکاری نزدیکی با پنتاگون داره. اصولا با دیجیتالی شدن فناوری‌های نظامی، این همکاری بین بخش غیر نظامی که در حقیقت اون موتور اصلی پیشرفت فناوری‌های نوین هست و بخش نظامی در حقیقت غیر قابل اجتناب هست، به خاطر اینکه نیروهای نظامی ایالات متحده باید برای اینکه بتونن با پیشرفت‌های کشورهای دیگه به ویژه چین از نظر سرعت پیشرفت همخوانی داشته باشن، مجبور هستن که از امکانات شرکت غیر نظامی استفاده بکنن و در این مورد خاص خب اسپیس ایکس از پیشروان صنایع فضایی هست و شبکه استارلینک
که تامین کننده در حقیقت اینترنت برادبند، اینترنت با پهنای باد وسیع هست برای مصارف غیر نظامی، در چند ماه گذشته به وسیله ارتش آمریکا مورد آزمایش قرار گرفته و بسیار راضی بودن از کاربرد چنین امکاناتی در مصارف ارتباطات نظامی، به خاطر اینکه خب ماهواره‌های ارتش ایالات متحده که الان سال‌هاست که از انواع ماهواره‌ها استفاده میکنه برای مصارف شناسایی، برای مصارف کشف تشخیص پرتاب موشک‌ها، برای ارتباطات امن و همینطور عکسبرداری ماهواره‌ای. و این موضوع استفاده از ماهواره به عنوان ایجاد یک شبکه اینترنتی برادبند خب یه چیز جدیدی هست که با شبکه استارلینک شرکت اسپیس اکس شروع شد و آمریکا همونطور که عرض کردم اونو آزمایش کرده، خیلی راضی بوده. به عنوان یک بکاپ، یعنی به عنوان یک پشتیبان امکانات موجود ارتباطی ارتش آمریکا بسیار میتونه مؤثر واقع بشه. به هر حال ماهواره‌ها در مدار همونقدر که میتونن امکانات خیلی زیادی در اختیار کشورها قرار بدن، به همون نسبت آسیب پذیر هم هستن در مقابل سیستم‌های ضد ماهواره‌ای و ارتش آمریکا این موضوع رو داره به صورت روزافزونی متوجه میشه با افزایش توانایی‌های ضد ماهواره‌ای چین و روسیه و میخواد مطمئن بشه که در آینده میتونه همچنان به امکاناتی و توانایی‌هایی که ماهواره‌ها میتونن در اختیارش قرار بدن در رزم روی زمین در دسترسی داشته باشه. و این توانایی بکاپی که میتونن این شبکه‌های ماهواره‌ای بدن بسیار قابل توجه هست. و حالا اسپیس اکس اومده یه شبکه‌ای به وجود آورده، داره به وجود میاره به اسم ستار شیلد، همونطور که اشاره کردیم که این در حقیقت نوع نظامی استارلینک هست که میتونه قابلیت‌های بیشتری رو هم حتی به ارتش آمریکا و پنتاگون ارائه بده، فراتر از صرفاً اینترنت برادبند. میتونه در حقیقت اون اسپیس دامین اویرنس، یعنی در حقیقت کشف و شناسایی سریع تهدیدات فضایی علیه ماهواره‌های آمریکایی رو میتونه کمک بکنه بهش و همینطور در حقیقت تعیین موقعیت در روی زمین به عنوان جانشینی برای GPS میتونه کمک بکنه. ما میدونیم که سیستم‌های شبکه‌های ماهواره‌ای GPS، گلوناس، بایدو یا گالیله که ما روی زمین خیلی بهش وابسته شدیم در این سالهای اخیر، میتونن بسیار آسیب‌پذیر باشن در مقابل سیستم‌های ضد ماهواره‌ای و همینطور جمینگ و ارسال پارازیت‌های الکترونیکی. و این حدود 2-3 سال پیش بود که یک پژوهشگران یک مؤسسه‌ای در همین مناطق ویرجینیا متوجه شدن که میتونن از سیگنال‌های استارلینک برای مکانیابی زمینی هم استفاده بکنن به عنوان جانشینی برای GPS با دقت خیلی خوب، یعنی با دقت حدود 8 متر تونستن این در حقیقت الگوریتم‌ها رو بنویسن برای این طراحی نشده بود، ولی با توجه به اندازه ناوگانی که داره حتی از تعداد ماهواره‌های GPS آمریکا هم بیشتره دیگه. به گمانم یک آلترناتیو خوب میتونه باشه، اینطور نیست؟ بله میتونه خیلی آلترناتیو خوبی باشه. البته الان حدود 5438 ماهواره استارلینک در مدار هست. در نهایت آقای ایلان ماسک در نظر داره تا 52,000 ماهواره استارلینک رو در مدار قرار بده. البته سیستم استارشیلد در حقیقت اون بکبونش متکی بر تعداد خیلی کمتری از ماهواره خواهد بود. پنتاگون چیزی بوده 200 ماهواره رو در نظر داره با شبکه یا خوشه ماهواره‌ای توزیع شده اصطلاحاً میگن استفاده بکنه با استارشیلد با تعداد کمتری ماهواره. و این در حقیقت distributed satellite clusters یا constellations، این شبکه‌های توزیع شده ماهواره‌ای خیلی میتونن مفید باشن در شرایط جنگی و رزمی نوین که ماهواره‌ها جزو اهداف اول خواهند بود، به خاطر اینکه خیلی سریع میتونن این شبکه‌ها رو، این ماهواره‌هایی که خیلی کوچکتر هستن، ارزونتر هستن، سریعتر میتونن اینا رو به مدار برسونن، اینا رو خیلی سریعتر میتونن جایگزین کنن و همینطور کاربردهای خیلی جالب و در حقیقت ابداعی میتونن داشته باشن. همین شرکت BAE سیستمز بریتانیا یه شبکه‌ای داره از سال 2024 شروع میکنه به مدار فرستادن به اسم آزالیا
و بسیار جالب هست اگه مطالعه بکنید در مورد این شبکه که میتونه ماهواره‌های مختلفی رو به مدار بذاره. ماهواره خیلی به نسبت کوچک و ساده‌ای هستن و هر کدومشون میتونه قابلیت‌های خاص خودشون داشته باشن. آقای ندیمی نمیخوام خیلی ایدئولوژیکش بکنم ولی واقعا شگفت انگیزه که یک شرکت خصوصی در یک بازه خیلی کوتاه با کسی که اصلا پیشینش در زمینه طراحی سیستم‌های پرداخت بود و بعد وارد صنعت خودروهای الکترونیک شد، حالا پرتاب موشک، با یک دولتی مثل دولت ایالات متحده آمریکا که بالای نیم قرن در چنین صنایعی داره کار میکنه، وارد همکاری میشه و خیلی کارآمدتر و ارزان‌تر از اون این سرویس ها رو ارائه میده. بله خب ما الان میدونیم که شرکت اسپیس اکس داره به دنبال فرستادن انسان به کره مریخ میره که یک زمانی برای ناسا هم یک آرزو بود. بله الان شرکت دانش بنیان به قدری سرعت پیشرفت فناوریشون و امکانات مالیشون بالا رفته که میتونن به توانایی هایی رو با سرعت خیلی بیشتر از امکانات دولتی برسن و از نظر مدیریتی شیوه‌های جدید مدیریتی و نگاه جدیدتر و پویاتر به استفاده از فناوری‌های مدرن طبیعتاً میتونه خیلی باعث بشه که شرکت‌های دانش بنیان و شرکت‌های فناوری بزرگی که در حقیقت نتیجه این شرکت دانش بنیان هستن میتونن با انعطاف خیلی بیشتر و خیلی سریعتر بتونن به اهداف برسن و طبیعتا دولت‌ها هم از این امکانات استفاده خواهند کرد تا بتونن در این رقابت بین قدرت‌های بزرگ بتونن جلوتر باشن. ممنونم. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. و ممنون از شما که ما رو در این برنامه همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از جشنواره فیلم برلینانه به پایان میبریم که 74مین دورش از 15 فوریه شروع شده.